بفرمایید. نوش جونتون. کرم چرا هنوز نیومده؟ نمیدونم، گفت خودشو میرسونه. خب ما آماده ایم. تو میتونی شروع کنی. من توضیح بدم؟ پروژه مال تو، نقشه رو تو کشیدی. باشه. اسم پروژمون برجای آسیاست. در قسمت آسیایی قرار داره و یه مرکز مسکونی تجاریه. میشه گفت به نحوی شهره. کرم، اینجا چی کار میکنی؟ یه چمن به من بده. خیلی بلنده، آدم سرش گیج میره. مگه تو امروز جلسه نداشتی؟ براک، تو در مورد بابای من چی فکر میکنی؟ فکر کنم منظورت بابامونه. آره؟ تو از بابامون میترسیدی؟ نه، چرا باید میترسیدم؟ من میترسیدم، نه به خاطر اینکه آدم ترسناکی باشه، چون آدم فوق‌العاده‌ای بود. از این میترسیدم که نتونم لایق اون باشم. حرف بی خود نزن، تو لایق اون بودی، این منم که نبودم. هی بابا چه ربطی داره؟ اما اینطوره، ببینی ساختمونا رو تو ساختی. وقتی من تو آمریکا ول میگشتم و پول همینجوریه این آب خوردن خرج میکردم، شما آسمون خراش میساختم، من فقط پول خرج میکردم. چی شده؟ توی کارگاه آجر خورده تو سره؟ نه، گیر یه زن دیوونه افتادم و اون باعث شد اینو بفهمم. دیگه خبری ازش نشد نه؟ نمیدونم چطور ترسوندیش که دیگه جیکشم در نمیاد. اگه بینیاپی این پروژه رو انجام بده بزرگترین پروژه‌ای میشه که تا حالا این شرکت کار کرده. بله همینطوره، کاریه که میشه بهش افتخار کرد. اون خان شرایط پروژه رو با هم صحبت نکردیم، اما به عنوان نماینده شرکت از این که با شما همکاری میکنم خیلی خوشحالم. مام همینطور. چه میخوای ساخت و ساز رو شروع کنیم؟ بلا فاصله بعد امضای قرارداد. یعنی فردا؟ حالا یکم کارهای اداری داره، بعد از اونا شروع میکنیم. بله البته، طبیعیه. صبح با بابام روبرو شدم، یعنی کسی که باید بابام میشد. شوخی میکنی؟ کجا؟ کنار اسکله داشت منو میپایید. میپایید؟ خب برای چی این کارو میکرد؟ کنجکاو بوده بدون من کیه. به نظر دیر نکرده؟ ای خدا. خب اون چه جور آدمی بود؟ آدم بدبختی بود. بدبخت. آخه تو برای چی گشتی پیداش کردی؟ نه چه لزومی داشت پیداش کنی؟ بی خودی خودتو ناراحت کردی. کردم بالاخره آدم کنجکاو میشه. خب